عملیات 400 یارد تا صدام. یک هدشات دقیق همونجا اتفاق میفته وسط انتقام حلبچه. الله يرحمه. اغتيلوا بعد 2000 الاخرى. 170. شیرزن دلیر شاهین 715 طراحی و با موفقیت انجام شد. افسران تیپ نوحه و اختصاص 29 نفر از افسران فارغ التحصیل دانشکده اسب گروگانگیری جمعی زنان و کودکان میزنن که وضعیت رو هر لحظه یه یگانه یه افسونی از نبوغ شده. ستوان آریا موفق شد 3 افسر، 4 درجه دار و 3 سرباز ارتش درود بر شما. اینجا زاغ مدیاست و من هم جلال هستم. امروز با قسمت دوم از سری عملیات‌های ویژه و فوق محرمانه‌ای که تا الان پنهان بوده از گردان قهرمان شاهین 715 پیش شما آمدم و اصل عملیات ها داخل این قسمت قرار گرفته. پس تا پایان ویدیو همراه من بمونید، ولی اگر تا به الان کانال ما رو سابسکرایب نکردید این کار رو انجام بدین، دکمه زنگوله رو هم بزنین تا از محتواهای بعدی ما مطلع بشید. و اما عملیات شماره 4، یک عملیاتی که هر لحظش میتونست پایان یک مأموریت و حتی مرگ باشه. تیم شاهین 715 وارد عمل شد تا افسران برون مرزی در حال مأموریت رو نجات بده. هشدار و اخطار داده شد. نیروها سریع عمل کردند و این افسران تحت نظر چند بانوی نخبه یگان در اختیار گرفته شدند قبل از اینکه مأموریتشون توسط فردوست و تیم انقلابی ابلاغ و اونها به تهران فراخونده بشن. خانه‌های امن و امکانات تخلیه شد و تیم برای مدتی در گمنامی مطلق و خفا زندگی کرد. اما این تازه شروع ماجرا بود. این گروه دوباره تحت نظر یگان مأموریت خودشون رو ادامه دادند و در طول جنگ این افسران بارها و بارها وارد شهرهای دشمن شدند تا همیشه در سایه، همیشه بینام و نشون، همیشه سهمشون رو در پیروزی ها و هشدارهای دفاعی کشور انجام بدن و خدماتشون هم تحت هیچ عنوانی هیچ کس نمیتونه منکرشون بشه و این عزیزان هنوزم خدماتشون قابل تحسینه. و اینجا میخواستم یه نکته ای رو اینجا به شما اشاره بکنم. تا قبل از این ما فکر میکردیم که شیرزنان ایران زمین در زمان جنگ همیشه پشت جبهه ها خدمت میکردن، در بیمارستان ها، در مراکز شهرها و هر کس به هر طریقی برای رزمنده ها و برای کشورش زحمت میکشید. اما هیچ کس نمیدونست که ما افسران زن، شیرزنان ایران زمین رو داشتیم که آموزش دیده بودن، تکاور بودن و هر کدومشون واقعا میتونستن کارهای بسیار بزرگی برای این آب و خاک انجام بدن که انجامم دادن. و من اینجا قراره که دونه به دونه برای شما این عملیات های فوق خطرناک و مخوف رو براتون سرگشایی بکنم. پس تا پایان ویدیو همراه من بمونید.
اینجاست که این مردان و زنان نخبه مصدومیت و حتی اسارت رو تجربه میکنن، اما هر بار فرار میکنن و برمیگردن و مأموریت بعدیشون رو آغاز میکنن. ببینید اینا دیگه واقعا چه اعجوبه هایی بودن. اونا سایه های در پشت صحنه های پیروزی ها بودن که واقعا خیلیا اصلا نمیدونستن اینا وجود خارجی دارن. اعجوبه هایی که هیچ کس اونا رو نمیدید اما همه چیز رو تغییر میدادن. اما برسیم به عملیات بعدی، یک عملیاتی که شاید هر کسی در مورد اون اطلاعاتی نداشته باشه و به جرئت میتونم بگم که داریم اینجا برای اولین بار اون رو سرگشایی میکنیم، مثل بقیه عملیات هایی که تا به الان براتون گفته بودم. عملیات 400 یارد تا صدام در عملیات فتح المبین، عملیاتی که خودش به تنهایی میتونست جنگ رو برای ما به اتمام برسونه، اما اتفاقهایی افتاد. یگان شاهین 715 وارد میدان عملیات فتح المبین میشه، اما کارش صرفاً رزم فیزیکی نبود. مأموریت اصلیشون جنگ روانی بود، جنگ روانی علیه دشمن و همزمان عملیات روانی برای تهیج نیروهای خودی تا روحیه رو بالا ببرن و نیروها رو روی خط نگه دارن. همزمان هدف حیاتی دیگه‌ای هم در جریان بود، جلوگیری از نفوذ ستون پنجم، اعضای سازمان مزاحمین که تا عمق سپاه و بسیج رسوخ کرده بودند و در وسط عملیات نخوان اینها کاری رو اونجا انجام بدن و نیروها رو منحرف بکنن و به سمت اسارت و کشتار ببرن، که این کار رو هم انجام میدادن و توسط این گردان قهرمان جلوشون اونجا گرفته شد. شاهین 715 میان این آشوب ایستاد تا جلوی این خیانت ها رو بگیره. یگان شاهین مأموریت محوله رو به نحو احسن انجام میده، اما اوج ماجرا اینجا بود. تیم مخصوص جناب آریا، همون گروه نخبه، همون جناب آریایی که ما اینجا الان خدمتشون هستیم، ساعاتی قبل از تسخیر قرارگاه ها و خطوط و استحکامات از حضور صدام مطلع میشن. خبر داغ بهشون میرسه و اونها بدون هیچ سر و صدایی مخفیانه تعقیبش میکنن، تعقیبی پنهان تا صبح 11 فروردین 1361. پشت قرارگاه سپاه چهارم که حالا دیگه اون 7 نفر به سختی ارتباط برقرار میکنن، خیلی محافظت شده پیام میدن، پیام میگیرن و اونجاست پدر فرمانده حاضر میشه که میدونه که بچه هاش درست رسیدن ولی نمیخواد این ریسک رو بکنه که مبادا بچه هاش از دست بده، ولو اینکه حاضر شده که اون امتیاز بزرگ رو از دست بده. برعکس از اون طرف بیسیم ازش خواسته میشه که اجازه بده آتش به اختیار بده که به هر شکلی که شده ولو اینکه وارد بشن، بجنگن، حتی صدام رو بکشن و این کار رو تموم کنن. اینها آروم آروم سعی میکنن یه نقطه استقرار مسلطی پیدا کنن و اینجاست که اون حمید دلاور داوطلب میشه که بره و وارد قرارگاه بشه و اینجا بخشی از باز لحظه هیجانیه که وقتی برمیگرده تایید میکنه رسما که صدام عدنان خیرالله الخزرجی رو رصد کرده و مطمئنه و حتی لحظه‌ایه که دیده که صدام چند تا از سربازها و درجه دارای شیعه قرارگاه رو، حالا شیعهش که بعدا مشخص میشه، خودش تیربارون میکنه، ولی هنوز لحظه رسیدن آمبولانس مجروحین عراقی نرسید. صاحب شهباز آماده میشه، با بچه‌هاش برنامه‌ریزی میکنه که دیگه در لحظات آخر، چون خواست پدر فرمانده این بوده، سعی کنن که باشن و خودشون رو کشتن ندن، فقط خودش و
یکی از اعضای شاهین در نهایت میرن که باید کار رو تموم کنن، یا اسیر میکنن یا کشته میشن و میکشن. در این لحظاتی که اینها در کنارش هم از سروان کنعانیان میخوان باز با کدهای رحم که ارتباط برقرار کنه با حسن باقری، با همت، با باکری، با یگانهایی که میتونن آخرین استپهاشون، نیروهاشون در همون حوزه باشه. اینجا اون چیزی که در وب نوشته شده که بله گردان حبیب بوده که رفته رسیده، در اون لحظه گردان حبیب فاصله زیادی داره با اون قرارگاه. گردان حبیب زمانی میرسه به اون قرارگاه که آمبولانس در حال خروج رو میبینه. و اما مأموریت بعدی، مأموریت عملیات نمک زرد. روزهای اول جنگ تپه‌های اشغال شده توی غرب کشور زیر آتش توپخانه عراق قرار داشت. دشمن برای جلوگیری از عملیات‌های نیروهای ایرانی گلوله‌های فسفوری رو شلیک می‌کرد و از اونها استفاده می‌کرد. انفجارها اونقدر زیاد بود که حتی خود رزمنده‌ها هم آسیب‌های داخلی جدی می‌دیدن. فرمانده‌های سپاه بارها گزارش فرستاده بودند که این اتفاق داره میفته، اما حقیقت خیلی فراتر از این حرفا بود. عامل شیمیایی در کار بود. یگان شاهین 715 وارد صحنه شد. مأموریت شناسایی و کشف آزمایشگاه‌ها و انبارهای مواد شیمیایی عراق. شاهین 715 با دقت و مهارت بالا مسیر خودش رو پیدا کرد و به یک فردی رسید که به ظاهر یه تاجر هلندی الاصل بود، فرانسیس آرنت، کسی که در واقع مأمور سازمان اطلاعاتی هلند بود. مأموریتی مرگبار پر از رمز و تهدیدهای نامرئی و فقط شاهین 715 میتونست از پس اون بر بیاد. و اما باز هم صحبت‌های جناب آریا رو میشنویم. عملیات نمک زرد. یگان شاهین چندین عملیات برای شناسایی آزمایشگاه‌ها و انبارهای مواد شیمیایی عراق رو در برنامه کار خودش گذاشت. همچنین ایران احتیاج به اسناد و مدارکی برای اثبات ادعای این که این مواد به تازگی در اختیار قرار گرفته و یگان شاهین 715 به فرانس ها آرنت هلندی الاصل به ظاهر تاجر و مأمور سازمان اطلاعاتی هلند رسید. و اما عملیات بعد، عملیات سیمین ثاقب یا همون دسته تکتیراندازان شاهین 715. وقتی که شاهین 715 وارد جبهه شد، یکی از زبده ترین و ترسناکترین ابزارش رو کرد. دسته تکتیرانداز یا اسنایپرهای فوق حرفه‌ای و جهانی 715 با دو رسته فعال و اختصاصی، یکی برای تکتیرانداز هجوم، یکی برای تکتیرانداز کمین، شکار و ترور. هر کدومشون مثل یه تیغ بودن که هر لحظه میتونستن سرنوشت یک نبرد رو کاملا عوض بکنن. صدفان آریا، جوان نابغه‌ای که جز آخرین افسرایی بود که دور دیده آمریکا بود و خودش نشان تکتیراندازی رو اونجا گرفته بود، 6 تکتیرانداز ماهر رو آموزش میده و تحویل میدان میدن ایشون. ببینید این تکتیراندازهایی که من دارم در موردش برای شما صحبت میکنم جز نخبه های جهانی بودن، با شلیک های بسیار موفق، با شلیک هایی که بعداً در ادامه به ریز برای شما توضیح میدم که این شلیک ها کجا اتفاق افتاده. دلم نمیاد، میخوام وسط این ویدیو این نکته رو به شما بگم. این تصویری که اینجا میبینید تصویر همون صدفان آریای نابغه است که ما اینجا ترمیمش کردیم. اون سلاح اسنایپری که اون گوشه است رو دقت بکنید، این همون سلاح اسنایپریه که همون موقع توی دنیا کمتر کسایی ازش استفاده میکردن و توانایی این رو داشتن که به نحو احسن از این سلاح استفاده بکنن که حتی دوربین دید در شب هم اون موقع داشته و این آموزش ها به
تیپ 23 تکاور داده می شده، ولی خب این سلاح‌ها در اختیار هر کسی قرار نمی گرفته. ستوان آریا همون جوون نابغه‌ای بود که الان داره برای ما با کوله‌باری از تجربه صحبت میکنه. یه اسم که برای عراقی ها واقعا یعنی وحشت. بهش میگفتن که صعبة الحرائق، نامی که با خون و هدشات گره خورده بود. یه نماد داشتن، یه نماد بسیار خاص، یک بج و یک نشان اختصاصی به اسم 7 فایر. اونا کابوس فرمانده های بعثی عراقی بودن، کابوس تکتیراندازان بعثی عراقی بودن که البته یه سری تحریف هایی هم توی تاریخ صورت گرفته، مثل همون موضوعاتی که دارم به شما میگم و در اختیار مثل گفتم توی اون عملیات که توی شرق انجام شد اومدن گفتن که این عملیات توسط نیروهای ژاندارمری انجام شده برای روحیه گرفتن. این تحریف ها هم بعضیاشون به عمد توی تاریخ شکل گرفته که حالا در ادامه بیشتر در موردش برای شما صحبت میکنم. از این شکارهای موفق، از این شلیک‌های بی‌نظیر جناب آریا و نیروهای زیر مجموعه‌شون صحبت میکنم براتون. اما اعضای 7 آتش توی هر خط پدافندی و آفندی یا در خفا و محرمانه میشستن و کار خودشون رو انجام میدادن یا گاهی عمدن حضورشون رو لو میدادن تا دشمن به هم بریزن. تاکتیکی که ازش ویرانی و آشوب در می اومد. جایی که یه تکتیرانداز خودش رو نشون بده و آشوب رو به دل سربازهای بعثی عراقی بندازه، اینجوری اتفاق میفته که مثال فرماندهشون داره توی خط راه میره و یک هدشات دقیق همونجا اتفاق میفته وسط روز و اونجا میفهمن که یک اسنایپر خبره داره تمام اون خط رو زیر نظر میگیره و هر لحظه ممکنه که یکی از همین تیرها نصیب خود همون سرباز بشه و اینجاست که آشوب واقعی اتفاق میفته. شلیک های این گروه مخوف و به خصوص بسیار زیاد بوده و بسیار هم موفق بوده، ولی بیش از 50 عملیات منحصر به فرد دارن این دسته که هر کدوم یه قصه پشتشه و یک تصمیم لحظه‌ای اونجا در جریانه که سرنوشت انسانها رو عوض میکنه. و باز هم بریم صحبت‌های این قهرمان میهن رو بشنویم. عملیات ساقه در حقیقت اسامی بود یا مأموریت هایی بود که به گروه تکتیرانداز 7 رد یا 7 آتش واگذار میشد و این عملیات ساقه در حقیقت یک عملیات نبود. بودن اگر بخواهیم حدودی رقم بزنیم شاید بیش از 150 عملیات خاص بود، یعنی عملیات کمین که برای هدفی خاص انجام میشد، از جمله ترور فرماندهان دشمن، از جمله ورود به داخل شهرها و باز شکار نیروهای عراقی، نیروهای استخبارات و همچنین نیروهای سازمان منافقین. اینها عموما عملیات هایی بودند که به صورت 1 تا 2 نفره اجرا می شدن و خود تکتیرانداز به مناطقی می رفت و حوادثی داشت و بعد تعقیب و گریز هایی بود، شاید اتفاقات زیاد، حوادث زیاد و نتایج. به طور مثال در یک سری از این عملیات چون تیم رعد 7 یا 7 آتش اینها فقط یگانهایی نبودند که برای اهدافی که خود تیپ تیمسار علیاری براش تعیین، کلن اینها
تیراندازهایی بودن در خدمت جنگ، یعنی مواردی پیش می‌آمد مثلا در خطوط پدافندی یک لشکر سپاه، یک تیپ سپاه، و اونجا به خاطر بعضی مسائلی در خط روبرو اونها تیراندازهایی میذاشتن و این راه بسیجی رو شکار میکردن برای پایین آوردن روحیش. در چنین مواردی این تیراندازها میرفتند کمین میزدن و تیراندازها رو شکار میکردن، به طور که دیگه اونها جرأت نمیکردند که بیان و از فاصله هایی که نزدیک بود به خط خودی تیراندازی بکنن. یا همون مواردی که صدام حسین اینقدر به تنگ اومده بود که برای شکار این گروه و تیراندازهاش که همون جایزه های زیادی هم روی سرشون گذاشته بود، اومد و از حدود 12 نفر تیرانداز خارجی استفاده کرد، هم از روس، فلسطینی، اردنی، سودانی، سوریه‌ای، و اینها افرادی بودن که به نوعی تیرانداز حرفه‌ای بودن و اونها آورد به ضمن اینکه مبالغ کلانی هم براشون پرداخت میکرد. اونها قصدشون این بود که این تیراندازا رو شناسایی بکنن، یعنی فقط تنها مأموریتشون همین. و خب باز هم پیروزی از آن گروه 7 آتش، 7 آذر و یا بهتره بگیم 7 رد شد. و اینجا خب به خاطر اینکه دوستان متوجه باز یک تحریف تاریخی بشوند، ذکر یک نکته ضرور. همگان اکثرا فیلم تیرانداز که داستان زندگی شهید بزرگوار رسول زرین هستش دیدیم و شهید رسول زرین نه به عنوان یک تیرانداز متخصص، بلکه ذاتاً چون تیرانداز خوبی بود و با مقوله تیراندازی آشنایی داشت و بعد از ورود به جبهه با در اختیار گرفتن تفنگ دراگانوف کارایی خودشون رو بیشتر بالا برده بودند و تا به جایی که شهید متوسلیان ایشون رو گردان تک نفره نامگذاری کرده بود و فوق العاده ایشان مرد شجاع و قابلی بودن. با تمام احترام به ایشان، ما در مورد فیلم و کارگردانی و داستانی که برای این فیلم گذاشته شده این مورد رو بیان میکنم. شهید رسول زرین در حقیقت تیرانداز هجومی بودن. تیرانداز هجومی یعنی که یا در یک آفند یا در یک پدافند در حین حرکت یا پشت خط پدافندی تک به تک نیروهای پیاده ای رو که دارن به سوی خط میان رو شکار بکنن و در این کار هم بسیار بسیار استاد بودن. ولی خب در این فرایند داستان که حالا آقای نویسنده که به قول همه بچه‌های ما در چنین مواردی میگیم که چون یا خود آقای ابراهیم حاتمی کیا بوده یا دوستان بستگان، چون این عادت مال ایشون هست و انحصاری هم هست. داستان معروف تیراندازهایی که صدام آورده بود رو برداشتن در این فیلم، اون هم خیلی ناشیانه منتسب به شهید رسول زرین که انشاءالله روحش همیشه شاد باشه. بله، این در مورد وظیفه گروه 7 آذر که میگم برنامه های زیادی رو برای هر عملیات این عزیزان شما میتونید داشته باشید. و اما عملیات بعد، عملیات تندر و ضربه زدن
به سازمان منافقین. یکی از دشمنان دیرینه یگان شاهین 715 مزدوران خائن و کثیف سازمان منافقین بودند. اعضا و کادرهای اصلی این سازمان هم توی عراق و داخل مرزهای کشور خودمون جا گرفته بودند. پایگاه‌های نظامیشون هم پشت یا مجاور خطوط دشمن قرار داشت. برای مقابله با این خائنین هدفهای ویژه‌ای در کار بود. یگان شاهین 715 مخصوصاً اون دسته از افراد که مرتبط با استخبارات و کمیته های بازجویی اسرای ارتش و سپاه بودند. شاخه‌های اطلاعات و امنیت یگان یه دسته ویژه داشت به اسم خدنگ که تمام امور شناسایی و جمع‌آوری اطلاعات هدف‌ها رو به عهده داشت. اونا میرفتن، میدیدن، میگرفتن، میکشتن و کار کثیف دشمن رو قبل از اینکه بخواد حتی انجامش بده خنثی میکردن. وقتی نوبت مرصاد شد، یگان شاهین اولین یگان حاضر توی عملیات بود که بزرگترین ضربه رو به بدنه این سازمان منحوس وارد کرد. ضربه دقیق، ضربه مرگبار، ضربه‌ای که نفس دشمن رو برید و نشون داد که شاهین 715 نه فقط تکاور بلکه کابوس نقشه‌های پلید شماست. عملیات‌های تندر یا به عبارتی پیشنام تندر که مطرح میشد و انجام میشد و شمار بندی داشت، در حقیقت عملیات‌های خاصی بودن با یک هدف خاص. خب با توجه به اینکه نیروهای سازمان مزاحم که در جبهه ها هم در همون اوائل قبل از رفتن و پنهان شدن و فاز مسلحانه برداشتن در جبهه ها بودن و همون موقع هم مشخص بود که با منظور اونجا هستن، چون همین افراد بودند که جزو اولین سازمان ها و گروه های 57 بودند که اصلا یکی از اهداف بزرگشون زدن ارتش و انحلال ارتش بود. اینها زمان شروع جنگ اونجا بودن و همینطور در یگانهای این سوی خط، یعنی در یگانهای داخلی خود ما هم نفوذ داشتن، به جز اینکه در قالب نیروهای بومی به عنوان ستون پنجم عمل میکردن و اینکه در کشور دشمن اردوگاه داشتند و اعلام همکاری با صدام رو رسما اعلام کرده بودند. در نتیجه اینها حتی از خود دشمن هم برای ما دشمنتر بودند و از بین بردن اینها یکی از آرزوها و اهداف نیروهای ما بود، از جمله شخص خود بنده که واقعا از همون سالهای قبل از انقلاب اینها رو آشنایی داشتم با شگردشون و اینکه حالا داستان انقلاب و روزهای انقلابش هم جای خود گفته خواهد شد. بنابراین بعد از مدتی که کاملا دیگه شرم و انسانیت از وجود این افراد خارج شد و در همکاری با رژیم بعثی صهیونیستی عراق نقش برجسته‌ای داشتن، زمانی که اسیری گرفته میشد و گروهی از اسیرها با توجه به اینکه یا یک خلبان به اسارت گرفته میشد، اینها تعدادی از اینها بودند که مستقیما با استخبارات و واحد تخلیه اطلاعات کار و همیشه اسرایی رو که معمولا از فرماندهان سپاه بودن، از بچهای بسیج بودن و به نام بودن و از فرماندهان ارتش و یا خلبانان، اینها در اون جلسات بازجویی معمولا اول اینها بازجویی میکردن که البته بازجویی نمیشود گفت، یک وحشیانه‌گری مطلق و متاسفانه نوع شکنجه های اینها حتی قابل گفتن نیست، حتی قابل فکر کردن هم نیست. بنابراین اینها اهداف اصلی محسوب میشد
خب اینا در بعضی مواقع حتی در کنار قرارگاه‌های دشمن برای خودشون قرارگاه داشتن، یعنی همیشه نیروهایی رو داشتن که پایکار آماده بودن، همراه گشتی‌های عراقی می آمدن، اسیر می بردن یا می آمدن می بریدن و بنابراین حمله به پایگاه های اینها در پشت خط یکی از اهداف ما بود. کمین زدن و شکار کردن یکی، رفتن حتی تا قلب اردوگاه اشرف همونطور، و اینکه نیروهایی رو که اینا عمدتاً هم متاسفانه داخل نیروهای اطلاعات و عملیات ها نفوذ کرده بودن و خود این هم میتونه یک برنامه‌ای باشه برای اینکه ملت ما، دوستان ما، وقتی میخوان با تاریخ شفاهی آشنا بشن، وقتی که میخوان علت اون عملیات پرکشتار رو بدونن، باید با این قضیه آشنا بشن. یا اینکه چرا عملیات والفجر مقدماتی نتونست پیروز بشه یا به اون کیفیت لازمی که نتونست پیروز بشه، که عاملش افراد نفوذی در همون یگانهایی بودن که در والفجر مقدماتی شرکت کرده بودند و عمدتاً هم خودشون رو به عنوان فرمانده دسته و گروهان جا زده بودن. و اما عملیات بعد، عملیات سکوی آنیما، 3 حمله حماسی و سلحشورانه توسط 3 تیزیل از شاهین 715، اینا نه بازی بودن نه شبیه سازی، اینا حملاتی بودن برای قطع کردن شاهرگ تهدید ارتش بعث کثیف و خونخوار عراق. هدفشون سکوهای متحرک موشکای اسکات بی که شوروی برای عراق برده اونها رو بسیار افزایش داده بود و عراقی ها با همین موشکا تهران رو مورد هدف قرار میدادن و اسمش رو هم گذاشته بودن الحسین و التکریت، که اونها توسط این تکاوران نخبه نابود شدن. این 3 عملیات نام و نشونشون توی تاریخ خط خورد و هیچ کس در مورد این عملیات چیزی نمیدونه. عملیاتی که اگر واقعا صورت نمیپذیرفت، خیلی از همون موشکا روی سر زن و بچه های ایرانی ها داخل شهرهای ایران فرود می اومد و باعث کشته شدن بسیاری از هموطنان ایرانی می شد. اینو حتما عزیزان ما مورد دقت قرار بدن و حتی این موضوع رو عنوان یک افتخار در جامعه نشش. در جنگ 12 روزه نیروهای دشمن و همدست هاشون به نوعی میشه گفت اومدن و تبلیغاتی رو راه انداختند که بسیاری از موشک هایی که قرار بود شلیک بشه، کماندوهای آن کشور قبلا سکو یا لانچر اون موشک رو در نزدیکی سابوتاژ کردن، مورد انفجار قرار. و خب این شده بود دستاویز یک عده معلوم الحال که برای اینکه از کشورهایی که رانت میگیرند، مقرری میگیرند، در هر دوره‌ای رانت و مقرریشون قطع نشه، همیشه در هر موردی، در هر برهه‌ای میان وسط و با نادانی کامل اولا سعی میکنن که ذهن جوانان ما رو مسموم بکنند و دوما جوانان ما رو بکشتن. استفاده از این ترفند هم در این جنگ 12 روزه رخ داد و اینها آنچنان سر از پا نشناخته شروع کردند به بازی های خودشون و اینکه ببینید این اتفاق توسط فلان کشور افتاد، پس این کشور
کاملا دوست ماست و حالا دیگه این دفعه اگر میگیم که برید خیابان دیگه مشکلی نخواهید داشت، چرا که پشت سر شما، کنار شما و بالای سر شما پهپادها و نیروها و کمانده های همان کشور کذایی با شما خواهند بود. و حالا همین عملیات واقعی و حقیقی، شما فکر کنید در 40 سال پیش در کشور دشمن انجام می شود و باز نیروهای حمله کننده به سلامت به کشور برمیگردن و سالهای سال این عملیات در محرمانگی کامل قرار داشت و الان وقتش بود که این عملیات رو مردم ما بدونند و بدونند که اون ارتشی که در اون سالها چنین عملیاتی رو انجام داده اگر باشد وسط میدان، زدودن فاضلاب های این چنینی که هر بار با توهم ناشی از مواد مخدر در انواع اقسام کشورهای که در اونجا با بدترین حالت ممکن و تحقیر شده ایستادن و خودشون رو سربازان گارد جاویدان نام گذاشتن و مردم رو تحریک میکنن، که باید به فرماندهشون بگیم آقای فرمانده این چیزی که شما پوزش رو میدید و البته اون چیزی هم که میگید نخواهد بود، فقط یک توهم ناشی از، دیگه همه میدونن چنین توهمایی از کجا میاد. ارتش ایران 40 سال پیش این کار رو انجام داده. و میرسیم به عملیات بعدی، یعنی عملیات انتقام حلبچه. یک عملیاتی که شاید گوشه کنار صحبت‌هایی در موردش شده باشه، اما کسی نمیدونه که این کار رو کی انجام داده و به چه شکلی انجام داده. شاید اینجا حرف‌های من رو به سختی بتونید شما باور بکنید و من این عملیات رو اینجا برای شما سرگشایی میکنم. بدي أسألك، أعتقد 170 واحد من زملائك من بينهم ابنك المرحوم سعد الله يرحمه اغتيلوا يرحمهم. بعد 170 تقريبا بال 170 اللي انا اتذكر الاعداد، اذا مو زادوا بعدين ما ادري. فكان يعني هذا تعتقد اكو استهداف للطيارين خاص؟ والله كانوا كلهم مستهدفين، الطيارين بشكل رئيسي والمشتركين بالحرب العراقية، والمشتركين خاصة بالحرب العراقية الإيرانية كانوا كلهم مستهدفين، وراحوا كثيرين منهم سواء بالعراق أو خارج العراق، ما خلوا يعني حتى قسم يلاحقوهم أينما كانوا. أنت شو تفسرها؟ يعني تصفية الطيارين. منو الجهة؟ أكيد جهة خارجية. من هي الخارج؟ ما أقدر منو له مصلحة يقتل الطيارين؟ هو ماكو كان غير أنه يعني نذب اللوم على إيران، لأنه إحنا أكثر شيء الطيارين العراقيين مارسوا الطيران ضد النظام الإيراني وقتها. وأهداف. تعتقد عندهم قوائم بالأسماء الإيرانيين؟ أكيد. لو من دخلوا وأخذوا المعلومات. والله عاد استخباراتهم وطرقهم يعني أخذوا معلومات كثيرة، وأنا كنت مستهدف بالحقيقة. هم من جوي لبيتي أنا كنت ملحق عسكري في عمان بالملحقية العسكرية. جوي 3 بسيارة إلى البيت، أنا بيتي بالأعظمية شارع الضباط ومعروف. وقفت السيارة بالباب، نزلوا 2 وواحد بقى بالسيارة، وموقتيها بحيث يعرفون شو وقت الباب تنفتح، وسيارة عندي كان يستخدمها ابني الله يرحمه سعد، يروح بها للوزارة، كان رتبة رائد ملاح. فمن ركب السيارة والأبواب مفتوحة هم جويت حصروه. بيتك لو بيته هو؟
بيتي هو بيتك. هو ساكن وياي، بس أنا رحت هو بقى بالبيت. انت رحت ملحق؟ أنا رحت ملحق بالأردن بالسفارة. فنزلوا اثنين واستهدفوه وقتلوه واخذوا الباج ماله كان في رقبته، واخذوا المسدس ماله يعني فهي كانت الحادثه مالته 170 يعني رقم. بعدين قاموا يلقطون القاده الكبار، قائد فرقه، قائد فيلق، يعني ملاهم واضحه، يعني واضحه الجهه، واضحه يعني مبينه كل من شارك في. زين انتم من استشعرتوا الخطر بيناتكم يعني ما حاولتوا تتحصنون تتناورون تعملون نفسكم؟ وكان ذيك الفتره كل واحد يفسر الشكل يعني انا كنت قبل ما اروح الى الملحقيه بالوزاره بالخضراء اداوم، ماكو يوم ما اسمع فلان من الناس اغتالوه ببيته بالطريق، ضربوه، مفخخه منهش، يعني حتى مفخخ خلوا له بالسياره. عملیات انتقام حلبچه یک مأموریت چند منظوره و کاملا سری. این عملیات توسط یگان سری کلاه سرخ بانوان شیرزن دلیر شاهین 715 طراحی و با موفقیت انجام شد. بله، باور کنید بانوان تکاور ایران زمین در ارتش ملت این عملیات رو انجام دادن. هدفشون سخت بود و بسیار خطرناک. ترور خلبانان شرکت کننده در بمباران وحشیانه حلبچه، کسانی که بعد از این فاجعه از صدام خودروی بنز دریافت کرده بودند و به اون افتخار می‌کردند و نشان افتخار بمباران زن و بچه‌های بیگناه رو به سینه‌شون آویزون می‌کردند، در عملیات‌هایی با کمک پیشمرگه‌های کرد توسط این بانوان شیرزن ایران زمین انجام شد و 50%ش به صورت بسیار موفقیت آمیز به سرانجام رسید. طراحی شده بود که با تمام افتخار نصیب پیشمرگه های کرد بشه و اینجاست که مثل خیلی دیگه از عملیات هایی که این قهرمانان ایران زمین انجام دادن، این عملیات هم به اسم دیگران تموم شد برای اینکه مرهمی بر دل و جان کردان مورد هدف قرار گرفته باشه. این عملیات یک نقطه دیگه هم داره و یک جای دیگه هم داخلش وجود داره که هیچ کس در موردش چیز نمیدونه. میدونید چیه؟ یکی از خلبان‌های عراقی که شاید خیلی از شماها اون رو بشناسید، خلبان آیدن حمید مصطفی، خلبان عراقی بود که از بمباران حلبچه امتناع کرد و به محض فرود داخل فرودگاه اعدام شد و قرار بود که کلن نسل این خلبان قهرمان عراقی رو از روی زمین بردارن، ولی خب خانواده این خلبان توسط همین بانوان شیرزن ایران زمین نجات پیدا میکنن و از اون مهلکه خارج میشن. وقتی که من دارم در مورد این قهرمانان صحبت میکنم، شاید بیاد توی ذهن شما که این خانوم ها یه سری خانوم عادی بودن که شاید به عنوان جاسوس فقط نفوذ میکردن یا فقط میومدن تغییر لباس یا تغییر چهره میدادن برای اینکه کارهاشون انجام بدن. نه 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 نه، اشتباه نکنید. اینها خودشون تکاورهای نخبه بودن. تمامشون آموزش های دلتا فورس، آموزش های کاملا طاقت فرسای رنجری، آموزش های طاقت فرسای تاسک فورس رو دیده بودن و هر کدومشون در آن واحد میتونستن چندین نفر رو از بین ببرن. ببینید، فکر نکنید که توی دنیا وقتی میبینید توی کشورهای دیگه تکاورهای زن و کماندوهای زن رو میبینید که دارن فعالیتهای خودشون رو انجام میدن، قطعا دیدین، توی خیلی از فیلم ها دیدید، ولی ما توی ایران واقعیشو داشتیم و داریم و
هنوزم این عزیزان خیلیاشون در قید حیات هستند و خدا را 100,000 مرتبه شکر دارن نفس میکشن. و بخش دیگه همین عملیات، ترور خود علی شیمیایی، هدفی مستقیم و بسیار حساس. خروج سرهنگ حاتف البغدادی، کارشناس موشکی که در پایگاه مخفی زوار در شمال استان واسط مشغول به کار بود. هر بخش از این عملیات تلفیقی بود از تاکتیک، شجاعت و استراتژی فوق سری شاهین 715 بدون سر و صدا و بدون اجازه از هیچ ناظر خارجی. در دل مرگ و تهدید اونا حرکت میکردن و سرنوشت رو عوض میکردن. و این 10 عملیات تنها بخشی از صدها عملیات گردانیه که همین الانم خیلیا معتقدن که وجود خارجی نداشته، در صورتی که تمام مدارک، اسناد و حتی اثراتش توی همین اطلاعات تاریخ موجوده. و فرماندهی که این گردان و اون لشکر رو هدایت میکرد و تمامی این عملیات ها زیر نظر قهرمان ایران زمین، سرلشکر بی‌نظیر و سلحشور این کشور، جناب یعقوب علیاری انجام میشد. ایشون ایران شاهین رو با نبوغ و تجربهش و ارتشی از اسطوره ها تبدیل کرد. از خودشون تا آخرین سربازش هر کدوم یه نگین بودن توی تاج افتخاری. زخماشون نشون غیرتشون، مدال نبود، به نوعی سند شرافتشون. علیاری برای سربازاش فقط یه فرمانده نبود، پدری بود فداکار، دلسوز و عاشق وطن. یک فرماندهی بودن ایشون از نسل کوروش بزرگ، کسی که مثل کوروش امپراتوری خودشون رو با خرد، شجاعت و انسانیت جاویدان تیمسار سرلشکر یعقوب علیاری، مردی که هر وجب خاک ایران هنوز نفسش رو حس میکنه. نشانه فتحی که بهش دادن پاداش نبود، تایید بود، تایید این که یه مرد خودش یه فصل از تاریخ افتخار ایران بود. اما اگه بخوایم بدونیم ارزشمندترین مدالهاش چی بودن، نه اونایی که برق میزدن روی اونیفرمشون. مدال واقعی اشک مادرایی بود که پسرشون رو زنده دیدن، لبخند همسرایی بود که شوهرشون برگشت، آغوش بچه‌هایی بود که پدرشون رو دوباره بغل کردن. اون مدالا سنگین‌تر از هم نشان نظامی. علیاری توی جنگ بارها و بارها زخم خورد ولی هیچ وقت خم نشد. یه بار توی عملیات برفجر مقدماتی، درست وسط اون جهنم واقعی، ایشون یه بسیجی آرپیجی زن رو دید که چند تا موشک رو ایشون بدون که ضامن سر جنگی رو بکشه شلیک می‌کرد. از سنگرشون خارج شدن و رفتن سمتش، با اینکه دقیقاً مسیری که ایشون داشتن میرفتن مسیر بود که زیر آتیش انواع خمپاره، ولی میخواستن برن سراغشون کمکشون کنن که درست همون موقع یک خمپاره 120 دقیقاً کنارشون خورد که خب بلافاصله اونجا بودیم و بچه ها بلافاصله ایشون رو بردن عقب و از اونجا هم که ایشون تشریف بردن به بیمارستان 501 ارگ. اونجا آقایون دکترها گفتن که بعد پاتون عمل کن. حالا ایشون رو من یه سرباز چک‌بازم، اگه این جراحی باعث شه که دیگه نتونم بپرم، ترجیح میدم همینجوری پانسمان کنید چون من باید برگردم پیش بچه ها. اونجا توی خط مقدم بود، یعنی واقعا همه شوکه شده بودم، ولی خب ایشون فرمانده بود و قبول کرد. خوشبختانه عملی ایشون موفقیت آمیز بود، اما دکترها گفتن باید یه 2 ماهی شما باید استراحت کنید. گفت 2 ماه و 6 روز بعدش ایشون با همون پایی کج گرفته توی قرارگاه بودم. انگار نه انگار که چیزی شد. تیمسار علیاری رو نه درد، نه زخم، نه ترکش، هیچ چی نمیتونست جلو اون روحیه شد. اون حتی به تمام سربازاش یاد داده بود که
عقب نشینی حتی برای مداوا معنی نداره. خودشون هم هیچ وقت عقب نرفت، زخماشون که رو بچه هاشون بستن، گاهی حتی خودشون پانسمونشون کرد و اونا هم زخمای فرمانده شون فرقی نه. یه حلقه بود از رفاقت و غیره. درست وسط دوزخ جنگ و اون وقت با اون بدنشون زخمی پر از درد رفتن عملیات تسخیر مشت. درست شاید که گازهای شیمیایی نفس همه رو میسوزون، ولی باز تیمسار ایستادم و اون جزیره رو گرفت. همون جزیره که دشمن قسم خورده بود هیچ ایرانی نمیتونه قدم بذاره روش. اما بعد اون هم افتخار، اون هم زخم، تیمسار سالها توی سکوت و گمنامی زندگی کرد، با بدنی پر ترکش، ریهایی که کاملا زخمی از اون گازهای جنگ بودن، ولی دلشون همیشه برای وطنشون بود. واقعا تیمسار هنگیش قهرمانی بودن که خیلی اسمشون نشد، ولی الان ایران هنوز زیر لب زمزمش میکنه. جناب علیاری عملیات‌های مطلع الفرج یا همون شیاهگو یا چرمیان فرمانده تیپ در قرارگاه نصر بودن، بیت المقدس فرمانده تیپ در قرارگاه نصر بودن، رمضان فرمانده تیپ در قرارگاه نصر بودن، محرم فرمانده تیپ در قرارگاه نصر بودن، کربلای 6 در غرب کشور فرمانده قرارگاه عملیاتی غرب کشور بودن، مرصاد یا همون محور ایلام اسلام آباد هدایت موفقیت آمیز عملیات به عهده این بزرگمرد ایران زمین بود. پس از جنگ به پاس رشادت‌های ایشون 2 نشان درجه دوم فتح به ایشون تعلق پیدا میکنه. کسی که تا قبل از اون قرار بود توسط آقای خلخالی اعدام بشه، اینجا به پاس خدماتش برای این آب و خاک 2 نشان فتح میگیره. متاسفانه این قهرمان ایران زمین، این بزرگ مرد پهلوان و سلحشور ایران زمین به علت برونشیت مزمن ریوی ناشی از مسمومیت شیمیایی و جراحت‌های متعدد سرانجام سرلشکر یعقوب علیاری در تاریخ 13 آذر 1385 دار فانی رو ودا میگن و به همراهان جاویدنام خودشون میپیوندن. آرامگاه ایشون هم در قطعه 29 سرداران شهید بهشت زهرا، یعنی همون جایی که بهش میگن میادگاه عاشقان، اون اسطوره آرمیده و شما هم اگر هر موقع بخواید به مزار ایشون برین به راحتی میتونید مزارشون رو پیدا بکنید. تنم برای وطنم، تنم برای وطنم، تنم. امیر سرلشکر حسنی سعدی در مورد ایشون میگن که شهید علیاری امیری سرفراز، فرماندهی هوشیار، بیدار، مدیر، مدبر و دلسوز بود. از چهره‌های درخشان و همیشه ماندگار دوران دفاع مقدس که جبهه‌های غرب و جنوب و عملیات‌های مختلف رشادت‌هاش رو به خاطر داره. اون نیروی مخصوص رو هدایت میکرد و دانش و اطلاعات خودش رو به دیگران انتقال میداد. در مواردی ما شاهدیم که متاسفانه عزیزانی میان و کامنت میذارن که این برنامه ها رو آقای الیاس فرخ کار کرده و شما هم دارید در حقیقت یک نوع رونویسی میفرمایید و خب بعضی هم میان خیلی راحت میپرسن که خب الان داستان چیه که شما از ما دیگه میپرسن، شما از اونجا کوچ کردید به اینجا و خب بقیه سوال هایی هم هست که اصلا ارزش پاسخ دادن رو نداره، چون اون سوال ها از آقای الیاس فرخ هم میشد، از آقای جلال بزرگوار هم میشن که البته برای مورد سوم یکی از افسران یگان شاهین 715 حاضر خواهد شد و کمی از نمک پاشی های این عزیزان یا
ادعاهای این عزیزان رو جوابگو خواهند بود. بنابراین خواهش من در این برنامه اینه که یک عده‌ای تشریف نیاورند و اینجا رو اینستاگرام نکنن، چون در اینستاگرام هم برخورد ما رو با همچین عواملی دیدن. من سربسته صحبت میکنم. این که سوالی که یک زمانی این گروه با آقای فرخ کار کرده، الان با آقای جلال کار میکنه، کارها کپی هن. اولا این کارها اصلا کپی نیستن. حتی برنامه هایی که توسط جناب فرخ کار شد، جناب فرخ در یک مقطع زمانی این همکاری رو شروع کردن، بسیار هم عالی جلو رفتن و این عالی جلو رفتن که برای ما فقط ما هدفمون اینه که این غبارهای کهنه شسته بشه، مردم ما اطلاع داشته باشه. ایشون هم عالی عمل کردن، ولی تا یه مقطعی که واقعا اذیت شدن توسط یک سوالهای موهوم بیهوده بدون پایه علمی که مثلا آقای میاد این که الان اینجا گفته شد رفرنسش چی هست، در حالی که داره همون قسمت نریشنیه که میگه این عملیات در اون زمان حتی در مدارک ارتش هم ثبت نشد. یک چنین چیزه که البته الان هم باز می آیند و این کار رو نکنم. ولی بنده باید ارز کنم که بر اساس اون چیزی که جناب جلال بزرگوار با شجاعت پذیرفتند و ما هم سعی کردیم که حتی بعضی جزئیات رو هم خودمون چشم پوشی بکنیم و حتی بعضی کلیات، اون هم به خاطر مسائل امنیتی کشور، و دارن بیان میکنن، دارن واقعا یک تاریخ شفاهی میسازند و خواهند ساخت. و اصلا شما باید منتظر برنامه هایی باشید که حالا قبلا ها هم همه عزیزان ما مثلا ردی دوستان جوان وقتی حرف میزدن آه میکشیدن که اون آمریکایی ها تو افغانستان یه عملیات تو 3 ساعت انجام دادن، ولی هنوز که هنوزه دارن فیلم میسازن راجبش. ما این همه بچه هم عملیات کردن، یه فیلم هم نداریم. خب عزیزان من یک خواهشی دارم، واقعا اگه عزیزان ما این حرکت رو میخوام، این حرکت در پرشین ترند اتفاق افتاد، ولی متاسفانه باز حالا ما نمیخوام داخلش بشیم، ولی زمانی اتفاق افتاد که پرشین داشت با اوج میرفت و خب نظر خیلی را جلب کرده بود. این بود که پیشنهاداتی اومد و اینجا هم همینطور واقعا با فالو کردن، با مطلب گذاشتن، با تشویق افراد، با لینک گذاشتن برای دعوت، هر چقدر که این کانال قدرت بگیره مثل همون کانال قبلی، بالاخره یه جایی نخی میره به سمت کسی که میگه آقا آره الان منابع خیلی خوبی هست، از این نخی میگم باید داخلی ها نمیره، برای واقعا بنگاه تولید فیلم میره. خب اون وقت شاید هم پلتفرم های زیادی رو من چند تا تماس داشتم که اعلام آمادگی کردن و البته ما هیچ طرفی از تبلیغات اونجوری نداریم و بازم این به شما بستگی داره، چرا که ما میخوایم اونهایی اول آگاه بشوند که در روزهای تنهایی با آقای جلال بودن، با ما بودن و باعث افتخار ما بودن. امیدوارم که از این انجام وظیفه این حقیر لذت برده باشید و من تونسته باشم نظر شما را جلب بکنم. 2 تا نکته رو من اینجا میخوام خدمت شما عرض بکنم. نکته اول این که ما این ویدیو رو برای شما تهیه کردیم و در اختیار شما قرار دادیم که بیایم در وهله اول این قهرمان افسانه‌ای و این فرمانده شجاع و سلحشور ایران زمین رو به شما معرفی بکنیم و بیایم 10 تا از عملیات‌های بسیار مهم و تاثیرگذار
گردان قهرمان شاهین 715 رو بیایم به عنوان هر سرفصل یک توضیح کوتاه داخل این ویدیو به شما بدیم و بعد از این ویدیوهای بعدی که به صورت سریالی بعد از این منتشر میشن مشروح هر کدوم از این عملیات ها داخلش قرار داره و من تمام جزئیات این عملیات ها رو اونجا برای شما شرح میدم. ولی این ویدیو هم بسیار طولانی شد و من سعی کردم که تا اونجایی که میتونم تمام اطلاعات رو به درستی برای شما بیان بکنم و بتونم که حق مطلب رو ادا بکنم. تا میتونید این ویدیو رو اشتراک گذاری بکنید، تا میتونید از لایک، از هایپ، از هر کاری که میتونید در راستای پخش شدن این ویدیو، در راستای نشون دادن این دلاوری ها به مردم عزیزمون کوتاهی نکنید و این لطف رو در حق این بنده حقیر انجام بدید و من دست تک تک شما عزیزان رو میبوسم و به شما قول میدم که در ویدیوهای بعدی بیشتر و بهتر از اینی که امشب دیدید انجام وظیفه بکنم. اینجا کانال زاغ مدیاست و من هم خاک پای تک تک شماها جلال هستم.